انجیل مقدس یا عهد جدید خداوند و نجات دهنده ما عیسی مسیح که از زبان یونانی ترجمه شده است. ترجمه شریف. از مدت‌ها قبل احساس می‌شد که ترجمه جدیدی از انجیل مقدس یا عهد جدید به زبان فارسی مورد نیاز می‌باشد، زیرا ترجمه‌ای که فعلاً مورد استفاده قرار دارد در حدود یک قرن قبل انجام شده و شکی نیست که در این مدت در زبان فارسی تغییرات زیادی به عمل آمده است. ترجمه حاضر تحت نظارت انجمن کتاب مقدس ایران انجام شده و برای انجام آن عده‌ای از صاحب نظران همکاری فرموده و از معتبرترین متون اصلی یونانی استفاده کردند. هدف از این ترجمه این است که پیام شیرین و حیات بخش انجیل مقدس به طرز جدید و روشنتری به علاقمندان برسد و همه بتوانند از برکات آسمانی آن بهره‌مند گردند. برای ترجمه تورات و نوشته‌های انبیای قوم اسرائیل یا عهد عتیق به زبان فارسی جدید نیز طرح‌هایی وجود دارد که با کمک خداوند ظرف چند سال آینده عملی خواهد گردید. دعای ما این است که این ترجمه منشأ برکات و نجات و ثمرات مفید برای کلیه شنوندگان باشد. کارهای رسولان فصل اول. تیوفلس عزیزم، من در اولین نامه خود درباره تمام اعمال و تعالیم عیسی از ابتدا تا روزی که به وسیله روح القدس دستورات لازم را به رسولان برگزیده خود داد و به آسمان برده شد به تو نوشتم. او پس از مرگ با دلایل بسیار خود را به این افراد زنده نشان داد و مدت 40 روز بارها به ایشان ظاهر شد و درباره پادشاهی خدا با آنها گفتگو کرد. وقتی او هنوز در بین آنان بود به ایشان گفت: اورشلیم را ترک نکنید، بلکه در انتظار آن وعده پدر که در خصوص آن به شما گفته بودم باشید. یحیی با آب تعمید می‌داد، اما بعد از چند روز شما با روح القدس تعمید خواهید یافت. پس هنگامی که همه دور هم جمع بودند از او پرسیدند: خداوندا، آیا وقت آن رسیده است که تو بار دیگر سلطنت را به اسرائیل بازگردانی؟ عیسی پاسخ داد: برای شما لزومی ندارد که تاریخ‌ها و زمان‌هایی را که پدر در اختیار خود نگه داشته است بدانید، اما وقتی روح القدس بر شما نازل شود قدرت خواهید یافت و در اورشلیم و تمام یهودیه و سامره و تا دور افتاده ترین نقاط عالم شاهدان من خواهید بود. همین که عیسی این را گفت، در حالی که همه نگاه می کردن، بالا برده شد و ابری او را از نظر ایشان ناپدید ساخت. هنگامی که او می رفت و چشمان آنان هنوز به آسمان دوخته شده بود، دو مرد سفید پوش در کنار آنان ایستادند و پرسیدند: ای مردان جلیلی، چرا اینجا ایستاده اید و به آسمان نگاه می کنید؟ همین عیسی که از پیش شما به آسمان بالا برده شد، همانطوری که بالا رفت و شما دیدید، دوباره به همین طریق باز خواهد گشت. آنگاه شاگردان از کوه زیتون که فاصله آن تا اورشلیم فقط 1 کیلومتر است به اورشلیم بازگشتند. به محض اینکه به شهر وارد شدند، به بالاخانه‌ای که محل اقامت آنها بود رفتند. پتروس و یوحنا، یعقوب و اندریاس، فیلیپوس و توما، بارتلوما، متا،
یعقوب فرزند حلفی و شمعون فدایی و یهودا فرزند یعقوب در آنجا بودند. اینان همه با زنان و مریم مادر عیسی و برادران او دور هم جمع می شدند تا وقت خود را صرف دعا نمایند. در آن روزها پتروس در برابر برادران که عده آنان روی هم در حدود 120 نفر بود ایستاد و گفت: ای برادران، پیشگویی کتاب مقدس که روح القدس به زبان داوود نموده است لازم بود در مورد یهودا راهنمای دستگیر کنندگان عیسی به حقیقت بپیوندد، زیرا او یکی از ما بود و در مأموریت ما شرکت داشت. او با پولی که از بابت اجرت شرارت خود دریافت نمود قطع زمینی خرید و در آن با سر سقوط کرد و از میان پاره شد و تمام روده‌هایش بیرون ریخت و این امر به اطلاع جمیع ساکنان اورشلیم رسید و آن قطع زمین را به زبان خودشان حقل دما یعنی مزرعه خونین نامیدند. پتروس ادامه داد و گفت: زیاد در کتاب زبور نوشته شده است، مسکن او ویران باد و دیگر کسی در آن ساکن نشود، و همچنین آمده است مأموریتش نیز به دیگری سپرده شود. بنابراین یک نفر که پیوسته در تمام مدتی که عیسای خداوند با ما رفت آمد داشت، یعنی از روزی که یحیی به تعمید پرداخت تا روزی که عیسی از میان ما بالا برده شد، در جرگه ما بوده، باید به عنوان گواه بر رستاخیز او به جمع ما بپیوندد. آنگاه نام دو نفر را که یکی یوسف معروف به برسابا که لقب یوستوس هم داشت و دیگری متیاس بود برای این خدمت پیشنهاد کردند و دعا کرده گفتند: ای خداوندی که از قلوب همه انسانها آگاهی، به ما نشان بده که کدام یک از این دو نفر را انتخاب کرده ای که جانشین یهودا بشود، زیرا که او سمت خدمت و رسالت خود را از دست داد تا به جایی که سرنوشت او بود برود. پس قرعه انداختند و قرعه به نام متیاس اصابت کرد و به این ترتیب او در شمار آن 11 رسول درآمد.